آقای بهمنی، شهردار متعهد و متخصص ملارد، طبق شنیده ها چهارشنبه حدود ساعت 3 الی 4 صبح وقتی شما و معاونین محترمتون در خواب ناز تشریف داشتید، به دلیل بی‌احتیاطی و یا هر علت دیگه یکی از اتوبوس‌های متعلق به شهرداری ملارد ربوده شد. و اما سوال، در صورت درست بودن این موضوع چه اقدامی از سوی شما و یا بهتر بگیم شهرداری ملارد صورت گرفته؟ الان پاسخگو کیست؟ حفاظت شهرداری ملارد دقیقاً کجاست؟ از نماینده محترم مجلس جناب آقای دکتر حواریی تقاضا می شود نسبت به اتفاقات و حواشی پیش آمده در شهرستان ملارد به عنوان مسئول نظارتی ورود کنند تا برای مردم این موضوع روشن شود. انشاءالله که این موضوع صحت نداشته باشد، اما در صورت صحت داشتن این موضوع لطفاً پاسخگوی حق و حقوق مردم و بیت المال باشید.